من دبیرستان که میرفتم تهران، خب پدر من یه کارمند راهن بود با یه درآمد معمولی که امکانات بالایی نبود و من برای تامین مخارج نقاشی این یه پول تو جیبی ما داشتیم روزی 1 تومن که از این 1 تومن 8 ریال شماره اتوبوس بود، یعنی 4 دفعه‌ای که باید بریم با اتوبوس از سر خیابون جمهوری خونمون یا دم دانش همین خیابونه، چون خونمون تو خیابون مثلا فخررازی بود، ناهید فخررازی، باید پیاده می اومدیم تا ولیعصر، اونجا سوار اتوبوس میشدیم، سر منیریه پیاده میشدم میرفتم دبیرستان. باز یه بار و اینو 4 بار، چون موقع مدارس 2 وقته بود، من تمام این 4 بار پیاده میرفتم که بتونم این پول جمع کنم و برم وسایل نقاشیمو بخرم. فرض کنین یه دونه تیوب رنگ 7 تومن و 5000 بود بیزور. خب من نهایت درمان همه پولم هم میدادم، میشدم 4 تا تیوب. البته خب به هر حال پدرم مادرم غیر از اینا یا دایم و اینا کمک هایی میکردن که من میتونستم اینا رو کنم، ولی به هر حال این شکلی بود. یادم تو همون خونه‌ای داشتیم که اون موقع تو همون بعد از این از اهواز دیگه خوزستان اومدیم تهران، همون باز نزدیک کوچه دلبخواه اونجا زندگی کردیم. خب یه خونه که اجاره کرده بودیم یه اتاقی داشت که در اختیار من بود. خب من از صبح تا شب اون تو نقاشی میکردم، کتاب داشتم، خودم بوماشو میکردم، در ضمن درسم هم میخوندم. سال 41 بود پدرم به مشهد منتقل شد. یکی از دلایلش این بود که من کلاس 9 رسیده بودم و میخواستم برم هنرستان هنرهای زیبا، چون هنرستان هنرهای زیبا هر سال یه نمایشگاهی از کاراشون میذاشتن همین پیچ شمرون و من میرفتم و اونا رو میدم. خیلی آرزو داشتم که برم اونجا دیگه نقاشی جدی بخونم، که در این مورد میشه گفت دایی مخالف بود و به نوعی پدر مادرم حتی به نوعی اینا به این دلیل من منتقل کردن خودشون به مشهد که من ندارم. البته امروز خدمتتون عرض میکنم که بدن نبود، من شخصا فکر میکنم امروز به نفع من بوده، چون اون دایی من که خیلی رو من نفوذ داشت بحثش این بود که زود تو داری تصمیم میگیری جهت آینده زندگی تو انتخاب کنی، تو نقاشی داری میکنی خب بکن. اون زمان هم از هنرستان نمیشد رفت دانشگاه بعد از پایان هنرستان و دایی من اصرار داشته تو خب دبیرستان تو بخون، دیپلم تو بگیر، اون موقع تصمیم نهایی رو بگیر، اون موقع بهتر میتونی تصمیم بگیری که آیا واقعا این رشته رو دوست داری یا الان همجور بر مبنای احساسات فکر میکنی. تو همون دوران دبیرستان که من در مشهد درس میخوندم در ضمن نقاشی میکردم، با توجه به اون اتفاقات کم و بیش مطالعاتی کرده بودم، خودم مثلا نقاش مدرنیستی هم میدونستم. به همین دلیل خیلی جالب بود که من از همونجا در مشهد دو تا کاری نقاشی کرده بودم برای بینال 4 تهران موقع پست کردم و یکیش هم پذیرفته شد و نمایشگاه گوشی بودم. برای من خیلی جذاب بود که حالا کارتم پذیرفته شده. همون موقع مثلا من تو مشهد یک کتاب فروشی بود به نام کتاب فروشی برومند که واقعا هر نشریه‌ای در تهران در میامد من یادم اونجا اندیشه هنرها رو اونجا میامد و من میخریدم. همین روزنامه خوندن و مجله خوندن و من میتونم بگم از طریق اینا با آنچه که جریانات هنر و ادبیات زمانمون بود در اون حدی که بود آشنا بودم، به روز بودم. من باز به دلیل همین کار کردنم یه مقدار میلی که دلم میخواست نقاشی کنم، 1 سال دیرم باز تو دبیرستان رد شدم که باز مرسم عوض شدم. بالاخره سال 45 من دیپلم گرفتم و امتحان دادم در دانشگاه تهران. من وقتی اومدم تهران دیپلم گرفتم، گالری هنر جدید که مال اجازه طباطبایی بود که اول تو خیابون بهار بود، یه ساختمانی بود که اجازه گالری داشت، مثلا حالا تازه این نمایشگاه خودشو گاهی مال کسای دیگر میذاشت. بعدها تناولی همون حدود زمانا توی همین سر چهارراه
نرسیده به خیابون مطهری تو ولیعصر، دست راستش از پایین به بالا یه طبقه دومی بود، گالری به نام گالری کبود که باز اونجا توش نمایشگاه خودش، اولین نمایشگاه زنده رودی از اون آثاری که از دعاها برداشته بود من اونجا دیدم. بعدها ذره ذره گالری های دیگه باز شد، ولی تا اون زمان واقعا هم چند گالری بود، دولتی بود و گالری خصوصی به اون معنای امروزیش نبود. مثلا بعدها خانم سیهون گالری سیهون زد و یا گالری برگز توی خیابون ثریا، اون زمان یا سمیه، الان سر محل تقاطع اسمش بیلا، الان یه شرکت بورس تو اون ساختمان، تو اونجا که گالری برگز بود یه شرکت از این شرکت های بورس اونجا وجود داره. علاقه من اون موقع نقاشی کردن بود. البته همین دوران آروم آروم چه شروع کرده بودم به مجسمه هم می ساختم که با گچ و با گچ مثلا می ساختم، بعد می تراشیدم. حالا یه چیزایی در حد اون چیزایی که اون روزگار توی گالری نمایشگاه ها دیده بودم یا عکس کارا دیدم. به هر حال من سال 45 دانشگاه تهران در رشته مجسمه سازی با رتبه اول قبول شدم. یکی از دلایل این که رشته مجسمه سازی امتحان دادم با اینکه نقاشی می‌کردم، خیلی نقاشی بیشتر می‌کردم، اون زمان همش نقاشی می‌کردم، گاهی یه کاری با گل و گچ و چوب مثلا می‌کردم، چون نمی‌شناختم، اصلا نمی‌دونستم چجوری باید کار کرد. این بود که به تصور خودم من نقاشی بلدم دیگه، پس برم مجسمه سازی بخونم. البته واقعیت اینه که تا اون دانشگاه که خب نقاشی می‌کردم واقعا چیزی به نام معلم هیچ وقت نداشتم، هیچ وقت. و یکی از مکانهای آموزشی من همین مکانهایی که نام بردم بود. غیر از این مکانها یا یه جایی بود تو خیابون لاله‌زار، یه کوچه‌ای بود که باشگاهی بود به نام باشگاه مهرگان که مال فارغ التحصیلان دانشسرای عالی بود و اونجا که از اون مکانهای روشنفکری تهران بود که من با اینکه به دلیل نمایشگاهی که توش میذاش مثلا میرفتم، پیداش کرده بودم، به دلیل همون روزنامه ها و مجلات میخوندم متوجه این اتفاقات بودم، وگرنه اونقدر اینجورا نبود که این چیزا منعکس بشه مثل امروز که فلان گالری فلان نمایشگاه. فرض کن بینال مثلا اون بینال اون موقع هنرهای تجسمی تهران که همیشه تو کاخ ابیض، تو مجموعه گلستان کاخ ابیض مثلا 2-3 سال برگزار میشد، اول دوم سوم و اشتباه نکنم 4 اونجا برگزار شد، مثلا اینا رو میرفتم میدیدم برگزارشو و بیشتر آموزش من از طریق همینا بود، این دیدار اینا، دیدار نمایشگاه ها و اون حداقل منابع که اون موقع بود، اصلا که واقعا بسیار اندک بود. تنها کتابی که اون زمان حتی خیلی بعدها البته بود در اومد، واقعا معدود مقالاتی بود که توی مثلا مجله سخن مقالاتی دکتر احسان یارشاتر می‌نوشت در رابطه با هنر امروز. اون زمان اون مقالات به هر حال آموزش بود. امروز اگه اون کتابو گیر برین که بعدا کتاب شد ممکنه خیلی خندتون بگیره با اطلاعات امروز، ولی خب واقعیت این که اونا سرآغازهای خوبی بود. مجموعه کتاب‌هایی که در زمینه هنرهای تجسمی بسیار اندک و نادر بود، چیزی نبود. همین گاهی اوقات مثلا یادم میره یه روزنامه در می اومد به نام اشتباه نکنم ستاره تهران، ناصر خدایار سردبیرش بود. بعد این روزای پنجشنبه یا شب جمعه یه شماره در می آورد که اون شماره فقط مسائل هنری رو انعکاس میداد، نمایشگاهی، نقدی، تئاتری، سینمایی یا مقالاتی از اینا. مثلا یکی از اون چیزایی بود که مثلا به من و این آشنایی رو مثلا در یه زمینه‌ای فهم. میتونم بگم خیلی زودتر از اون که لازم بود با یه چیزایی که به درد شاید مال اون سن بود من آشنا شدم.